الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. و اما همچنان در بحث گنج هستیم. گنجی که امروز در بحث اون هستیم که واقعا گنج با ارزشی، مثل همه گنجینه های دیگری که بحث کردم، که باعث میشه که انسان هم از لحاظ ایمانی، هم از لحاظ دنیوی، هم از لحاظ دینی و هم اجر و ثواب آخرتمون و اینکه در روز قیامت ثروتمند باشیم. ما میخوایم به اون غنایی برسیم که در اون روزی که نیاز به مقدار و مثقال ذره هست، در اون روزی که همه پدر و مادر و فرزند و برادر و خواهر و خویشاوندان و همه اینها، هر کسی به حال خودش مشغوله و هر کسی به خودش میپردازه و کسی به فکر دیگری نیست و همه از هم فرار میکنن، پشت به هم میکنن و نکنه دیگری ازش چیزی بخواد. هیچ کی حاضر نیست در روز قیامت یک مقداری از حسنات خودش رو بگه من مقداری از حسناتمو میدم به فرزندم، یا حسناتمو میدم به پدر و مادرم، یا حسناتمو میدم به برادرم. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم شأن یومئذ یغنیه. در اون روز همه فرار. یفر المرء من اخیه، از برادرش، من امه و ابیه، از پدر و مادرش، و صاحبته و بنیه، و از همسرش و از فرزندانش فرار میکنه و یفر از همه اینها فرار میکنه. لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه. هر کسی از این مردمان، هر کدوم از اینها وضعیت خودش چنانه که به اون مشغوله که فرصت نمیکنه و نمیتونه به فکر دیگری باشه. هر کسی به فکر نجات خودش و نفسی هست. اما عباداتی وجود داره، گنجینه هایی وجود داره و ثروتمند اون کسیه که در اون روز ثروتمند باشه. ثروتمند اون کسیه که در روز قیامت ثروتمنده. اون ثروتمند حقیقیه که ثروت داره. باز ثروتمند حقیقی اونیه که اخلاق خوبی داره. ثروتمند حقیقی اونیه که مهارت خوبی در زندگی داره. ثروتمند حقیقی اونیه که ادب خوبی داره. ثروتمند حقیقی اونیه که اخلاق نیک و روابط خوبی داره. ثروت ها زیادند و ما امروز هم در مورد یکی دیگه از اون گنج ها و یکی دیگه از اون گنجینه های مهم صحبت خواهیم کرد. اونم گنجینه حمد و شکر هست. الحمدلله گفتن چقدر مهمه و چه گنج مهمی هست. در واقع گفتن الحمدلله شامل همه عبادات میشه. در همه عبادات وجود داره. فضل عظیم و ثواب بسیار زیادی رو در خودش قرار داده است و نقطه عظیمی که وجود داره، چون که در واقع گفتن الحمدلله و ستایش کردن خداوند و ستودنش یکی از مهمترین قضایایی است که باید به اون پرداخت. ببینید شما، خداوند در خیلی از جاها خودش رو ستوده و به این لفظ گفته الحمدلله رب العالمین. شما در اول سوره فاتحه میخونید، سوره‌ای که 17 بار اون رو در نماز میخونید، میگید الحمدلله رب العالمین، خدا رو میستایید و خداوندم خودش رو ستوده. در آیات زیادی که ستوده است، همونطوری که امر کرده است به این که بگیم الحمدلله، و اهل بهشت هم در روز قیامت در بهشت هم میگن و آخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین. و همچنین آخرین دعای پیامبران هم باز الحمدلله رب العالمین. گفتن الحمدلله بسیار مهمه که خداوند در قرآن کریم فرمود و آخر دعواهم ان الحمدلله رب العالمین، و همچنین در جای دیگری فرمود الحمدلله الذی صدقنا وعده. سپاس خداوندی را که وعده اون به حقیقت پیوست. در مورد ما وعده اون صدق است. یا الحمدلله، سپاس خدایی رو که وعده صدقش رو ما تایید کردیم. و همچنین خداوند در قرآن کریم فرمود الحمدلله الذی هدانا لهذا و ما كنا لنهتدی لولا ان هدانا الله. اهل بهشت گفتن وقتی که در بهشت قرار گرفتن و وارد بهشت گفته شدن، گفتن الحمدلله الذی هدانا لهذا،
حمد و سپاس خداوندی را که ما را هدایت کرد به این راه که به بهشت بیاییم. و ما كنا لنهتدی لولا ان هدانا الله. میگفت که ما اهل بهشت میگه ما هدایت نمیشدیم به این راه، اگه هدایت خدا نبود ما هدایت نمیشدیم. ببینید این تایید کننده همه معانیه که باید حتما بدونید از خداوند است و به خاطر همین اهل بهشت هم در روز قیامت حمد خدا میکنن. شاید تنها عبادتی است که در بهشت همچنان هست. الحمدلله گفتن جزو عباداتی است که تو بهشته. نماز و روزه و زکات و حج و جهاد و اینا نیست. اما الحمدلله گفتن، حمد و ثنای خدا کردن، سپاس گفتن، تسبیح گفتن همچنان وجود داره. و باز هم در آیات دیگری اهل بهشت گفتن الحمدلله الذی اذهب عنا الحزن. گفتن که شکر خدایی که حزن و اندوه را از ما دور کرد. الحمدلله الذی اذهب عنا الحزن، حزن و اندوه رو، سختی رو، مشقت رو از ما دور کرد. اهل بهشت وقتی که وارد بهشت شدن مرحله رو گذروندن. اون مرحله بود که عبارت بود از موقف محشر، سختی و عذاب محشر، حساب و کتاب محشر، رد شدن از پل صراط و همه سختی های دیگه. وقتی وارد بهشت شدن نفس راحتی کشیدند و گفتند الحمدلله الذی اذهب عنا الحزن. سپاس خدایی که سختی و مشقت و حزن و اندوه رو از ما دور کرد. ببینید اهل بهشت این همه رو در بهشت میگن شکر خدا که ما را هدایت کرد به این، شکر خدایی که ما را آورد به اینجا، شکر خدایی که ما را وارد بهشت کرد، شکر خدایی که حزن و اندوه و سختی و مشقت رو دور کرد. ببینید چقدر مهمه گفتن حمد و تسبیح. البته که خداوند، تنها خداوند در هر حال و در هر احوالی ستوده می شود. در قولی هست که از بزرگان میگه که میفرماید که الحمدلله الذی لا یحمد علی مکروه سواه. میگن سپاس خداوند را که بر مکروه و بدی و سختی جز خدا ستوده نمیشه. یعنی شما حتی در وقتی هم که در سختی هستید باید بگید الحمدلله. میگن کسی دیگری این گونه نیست، یعنی جای دیگری نیست. شما اگه کسی بدی کرد خب شما ستایشش که نمی کنید. اگه کسی به شما آسیبی رسوند، آزاری رسوند، دردی رسوند، بلایی رسوند، آیا اون رو حمد میکنید؟ نمی کنید. ولی خداوند حمد می شود بر مکروه و سختی ها هم. به خاطر همین در وقتی که شما مریض هستید، اگه کسی از شما پرسید حال شما چطوره، سنته که بگی الحمدلله علی کل حال. حمد و ثنا برای خداوند در همه احوال. نباید بگی نه بدم، خیلی بدم، درد دارم، مصیبت دارم. بگی الحمدلله علی کل حال. پس حمد خدا کردن حتی بر سختی ها. وقتی که شما در سخت ترین جایگاه هستی بگو الحمدلله. و شما هیچ وقت الحمدلله رو نباید ترک بکنید و ترک هم نمی کنید. و خداوند حمد کردن و ستودن خدا را سبب محبتش قرار داده. اون کسی که خدا رو زیاد حمد و شکر میکنه خداوند اون رو دوست داره. و از جمله احب الکلام هست الی الله سبحانه و تعالی. ببینید سمره بن جندب میگه رضی الله عنه، میگه قال النبی صلی الله علیه و سلم احب الکلام الی الله اربع. محبوب ترین سخنها نزد خداوند 4 حرفه. این 4 کلمه کدومه؟ میگه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. این 4 کلمه جزو محبوب ترین سخنان نزد خداونده. خداوند این کلمات رو دوست داره. زیاد بگید. وقتی که شما این زیاد میگید این کلمات رو، چون میدونید خداوند اینا رو دوست داره و دوست داشتن خداوند برای شما محبوب و خوشاینده، پس زیاد بگید. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. وقتی شما این رو میگی بعد ادامه حدیث رو ببینید والله اکبر من لا یضرک بأیهن ابتدأت. هر کدوم اول بگی اشکال نداره. و این حدیثی که باعث کسب محبت خدا میشه. وقتی خداوند چیزی رو دوست داره شما اونو انجام میدید، باعث میشه خداوند شما رو دوست داشته باشه و باعث محبت خداوند برای شما میشه.
بعد بدونید که این آیه جزو سبع المثانی هست، یه آیه از آیات سوره حمد هست که الحمدلله رب العالمین رو میگی. حدیثی که ابی سعید میگه که امر بی مر بی النبی صلی الله علیه و سلم و انا اصلی. پیامبر رد شد کنار من، داشتم نماز میخوندم، فدعانی فلم آتیه حتی صلیت، منو صدا کرد، منم نرفتم تا نمازو خوندم، بعد رفتم. ثم اتیت فقال، گفت که ما منعک ان تأتینی، چرا نیومدی؟ گفتم که داشتم نماز میخونم. گفت که الم یقل الله یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، مگه نشنیدی که خداوند میفرماید که ای کسانی که ایمان آورده اید استجابت کنید، اطاعت کنید، استجابت کنید خدا و رسول خدا را هر وقتی که شما را فرا خواندند برای چیزی که شما را حیات ببخشد. گفتم ثم قال الا اعلمک، میگه میخوای که بعد پیامبر فرمود میخوای چیزی رو یادت بدم که اعظم سوره فی القرآن، میخوای عظیمترین و بزرگترین سوره از قرآن رو یادت بدم؟ قبل ان اخرج من المسجد، قبل از اینکه از مسجد خارج بشم، فذهب النبي صلی الله علیه و سلم لیخرج من المسجد فذكرته فقال، میگه خواست بره بیرون، منم رفتم دنبالش یادآوریش کردم، گفت که بگو الحمد لله رب العالمین هي سبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیته. گفت الحمد لله رب العالمین سبع المثانی هست و قرآن عظیمی است که بر من نازل شده. الحمدلله رب العالمین خود سوره الحمد، ولی خود این لفظ به این لفظ نام داره و این دلیل بر اهمیت اون هست. میفرماید که ابن القیم میگه من وفق بفضل الله تعالی و تمتع بنور البصیرة حتى وقف على اسرار هذه السوره فما اشتملت عليه من توحید و معرفت ذات والاسماء والصفات والافعال و اثبات الشرع. خلاصه میگه هر کسی که خداوند توفیق بهش بده این سوره رو بفهمه، این سوره فاتحه رو بفهمه، الحمد رو بفهمه، گنج بزرگی رو دریافت کرده است. مهمترین گنج گفتن خدا الحمدلله رب العالمین هست و اینکه انسان بتونه این اجازه رو داشته باشه خداوند رو بستاید. و یکی دیگه از آثار الحمد گفتن بخشیده شدن گناهان هست. اثر این گنج عظیم برای شما بخشیدن گناه رو میاره. یه چیزی که ما همیشه به دنبال اون هستیم و همیشه از اون مینالیم و همیشه آثار بد اون رو در زندگیمون داریم، گناهه و اینکه گناهان ما پاک بشه بسیار مهمه. در حدیثی که میفرماید که ابتدا این رو براتون بخونم، این قول مهمیه که از اهل میگه این مغفرت الذنوب و طلب الرحمة من الله تعالی من اهم مقاصد المسلم. مهمترین هدف برای انسان مسلمان بخشیده شدن گناهانش و دست یافتن به رحمت الهیه. وقتی که اول سوره فاتحه میگه الحمدلله رب العالمین، بعد میگه الرحمن الرحیم، شما در اینجا طلب مغفرت کردن و طلب رحمت کردن برات خیلی مهمه. والذي يتذلل لله الرزق دائما لطلب الرزق والبركة وكل النعم التي يعيش فيها المسلم من أسبابها وتحقيقها التسبيح والحمد. خیلی مهمه این نقطه که اون چیزی که باعث میشه رزق و روزی و برکت و خیر و فراوان و آرامش و حب خداوند و نزدیک شدن به خداوند رو برای انسان مهیا میکنه تسبیح و حمده. حمد کردن خداوند و تهلیل و تکبیره. میگه حدیثی رو میخوانم براتون. جاء رجل بدوی الى رسول الله صلی الله علیه و سلم، یک مرد بدوی اهل بادی اومد خدمت رسول الله علیه و سلم و گفت یا رسول الله علمنی خیرا، میگه خیر رو به من یاد بده، یه خیر فراوانی رو به من یاد بده. پیامبر فرمود سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. گفت که خیر اینه سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اکبر، این خیره. بعد گفت که قال و میگه قال وقع وعقد بيده اربعا، میگه اینطوری دستاش رو بست. گفت که ثم
رتب فقال سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ثم رجع. بعد میگه اینا رو گفت و دستش رو اینطوری چیز کرد، گفت که سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر. مرد بادیه رفت دوباره برگشت پیش رسول الله علیه السلام، گفت که فقال یا رسول الله سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله والله اکبر هذا كله لله. گفت که اینایی که به من یاد دادی این خیره ولی همش برای خداست، من چی میبرم از این؟ گفتن حمد خدا، سپاس خدا، تسبیحات کردن، لا اله الا الله گفتن، الله اکبر گفتن، گفت همه اینها در حق خداونده، من چه خیری میبرم از این؟ پیامبر اکرم علیه السلام فرمود اذا قلت سبحان الله، اگه گفتی سبحان الله قال الله صدقت، خداوند به تو میگه راست میگی. و اذا قلت الحمد لله قال الله صدقت و اذا قلت لا اله الا الله قال الله. خلاصه گفت که اگه بگی الحمدلله خداوند بهت میگه راست گفتی، بگی سبحان الله خداوند میگه راست گفتی، بگی لا اله الا الله خداوند میفرماید راست میگی، اگه بگی والله اکبر خداوند بهت میگه راست میگی. بعد بگو، گفت که فقل، بگو اللهم اغفر لي فيقول الله قد فعلت فتقول اللهم ارحمني فيقول الله تعالى قد فعلت وتقول اللهم ارزقني فيقول الله قد فعلت. قال فعقد الاربعی سبعا في يديه. این خیلی مهمه. گفت که بعد این که گفتی سبحان الله خدا گفت راست میگی، الحمدلله خدا فرمود راست میگی، لا اله الا الله خدا فرمود راست میگی، فرمود الله اکبر خدا فرمود راست میگی. بعد گفت اگه بگی اللهم اغفر لي خداوند میفرماید قد فعلت، میگه بگی خدای منو ببخش، میگه این کارو کردم بخشیدمت. بگو اللهم ارحمنی خدای به من رحم کن، خدا میفرماید این کارو کردم به تو رحم کردم. فرمود اللهم ارزقنی خداوند رزق و روزیمو بده، خداوند فرمود قد فعلت این کارو کردم. ببینید وقتی میفرماید قد، اینی به تحقیق خداوند این کارو برای تو انجام داده. این چقدر اثر بزرگیه. این 4 کلمه رو بگید، گنج بزرگی در اختیار دارید، بخشیده میشی، مورد رحمت خداوند قرار میگیری، رزق و روزیت هم زیاد میشه. به انتهای برنامه امروز هم رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.